در اروپا سوار شدن قطار و اتوبوس و یا هر وسیله حمل و نقل عمومی بدون تیکت به معنای دزدی هست. خودت میفهمی که دزدی چقدر بد هست. تو وقتی اینجا یک دفعه دزدی میکنی، تاوانش پرداخت میکنی، کس تو را چیزی نمیگه، میگه این فکرش نشده. ولی اگه دفعه دوم تو را سر دزدی گیر کرد، میگه این شخص مرض دزدی را داره، قابل اصلاح نیست. میگه ای حالا فرصت پیدا کرده یک تیکت قطار را دزدی میکنه، دفعه دیگه اگر این فرصت داده شود، اگر در این جامعه راه داده شود، اگر بریش موقعیت داده شود، کل ملک دزدی میکنه. میگه از روی از هر کار میآید، میشه تباه، جریمه سنگین میشه، در پرونده ثبت میشه، دانت بد بدون تیکت سوار میشه، شرمنده، رنگت زرد، تو جریمه هم میکنه. بعد از اون فهمید صدها پروپاگاندای دیگه هم در سر کل مهاجرین جور میشه. نکو خاک دست سرت، نکو خاک دست سرت، دیوانه ما کردی، آبروی ما را بردی، تو که یک جرم میکنی کل مهاجرین تباه میشه. ای خاک در روی خاک دست سرت.